خب دریا شبیه تاریخ، تاریخ مثل دریاست، هر دو عمیق و سرچش، هر دو دمان و مواج. عرض ادب و احترام دارم خدمت شما میانان عزیز و ارجمندم، سپاس که برنامه رو پیگیری میکنید. آقای امیر درخشان عزیز برنامه رو هدایت میکنه، از او صمیمانه سپاس گذارم. گزارش داده در نشریات ایران و همینطور مقامات رسمی در باره خط فقر، خط فقر برای یک خانوار کارگری کجاست؟ 2,500,000 تومان خط فقر برای یک خانوار کارگری. حساب میکردم در سال 57 با 2,500,000 تومان چی کارا میشد کرد. میشد 12 دستگاه رنج روبر خرید، اتومبیل رنج روبر. یادم منو چه سخایی دونه خریده بود، آخه این اتومبیل ها به چی نداشت، به اصطلاح به عنوان اتومبیلی کشاورزی وارد ایران میشد. خب و از مزایای گمرکی برخوردار بود. حضرت که از کنم میشد 20 دستگاه ماشین پیکان جوانان خرید، میشد 3 دستگاه آپارتمان 2 اتاقه خرید روی تپه گاندی درست مشرف به خیابان پهلوی و شهر بازی، 3 دستگاه و خیلی کارا میشد با 2,500,000 تومان کرد، در حالی که امروز 2,500,000 تومان خط فقر به حساب میاد. خب اینا نرجمند، امروز برنامه جالبی داریم، 2 مهمان داریم که از صاحب خانه. اول اجازه بدید که بریم به واشنگتن دی سی. اتفاقی امروز افتاده، دوباره یه نفر رو با 41 سال سن در کنار کاخ سفید دستگیر کردن که توی اتومبیلش هم مسلسل داشته، هم مهمات آماده شلیک رو دستگیر کردن. از آیووا اومده بوده، گفته دستور رو از اونجا گرفتم، یه نفر به من گفته برو به واشنگتن به کاخ سفید. بعد هم اقدام یک جانبه پرزیدنت اوباما بوده برای قانونی کردن مهاجرین غیر قانونی، اونم در آستانه انتخابات، چیزی نمونده به سال 2016 و این سخت جمهوری خواهان رو عصبانی و ناراحت کرده. خب یه دلیل این که اول میگن تعداد مهاجرین غیرقانونی بین 11 تا 20 میلیون نفره. قولهای متفاوتی در این زمینه وجود داره، بین 11 میلیون تا 20 میلیون، بین اونها شمار زیادی هم ایرانی هستن. میگن ما درون میخواد اینا رو قانونی بکنیم، ولی اگه اینا رو قانونی کردیم، یعنی شهروند ایالات متحده آمریکا شدن، اینا حق دارن هر کدام منصوبان درجه یکی خودشونو با خودشون با آمریکا بیارن. در چه اگر هر کدام از اینها برای 5 نفر درخواست تابعیت بدن و آمدن به ایالات متحده آمریکا، یک باره 100 میلیون بر جمعیت آمریکا افزوده میشه. آقای عباس شیر محمدی عزیز، درود بر شما. درود بر شما، شب شما و بینندگان عزیزتون در همه جای دنیا بخیر. امیدوارم خوب باشید. ما اینجا تو واشنگتن در یک سرمای خیلی بدجور که رکورد امروز صبح رکورد شکسته بود از درجه حرارت پایین و یک در گرمای بدجور سیاسی گیر کردیم. درسته. اول میدونی که همین الان که من دارم با شما صحبت میکنم، همینانم نیمی از ایالات متحده آمریکا زیر پوشش برف، همین الان، یعنی بعد موقع برف شبیخون زده با آمریکا. و واشنگتن هم که راست میگم بازار سیاست خیلی داغ شده و این رقابت تنگاتنگ بین دموکرات ها و حزب جمهوری خواه و اون هم درست در آستانه عقد توافق احتمالی اتمی بین ایران و 5 به اضافه، یک چیزی نمونده، چیز زیادی باقی نیست. خب به من بگید که چه خبر آقای. اولین دوتا دوربینا چیه این برو براتون؟ والا اینا داستانش خیلی برای من عزیزه و بعدا امیدوارم که در سری یک برنامه هایی که فکر کنم برای بینندگان عزیز خیلی جالب باشه. این دو دوربین متعلق به پدر من هست، رحیم شیر محمدی، که خب. دوربین بزرگی که شما میبینید نزدیک 170,000 پورتره در یزد گرفته. 170,000؟ 170,000 خب. تمام این فیلم ها موجوده، از شماره 1 تا آخرش که نزدیک 170,000 خورده ای بود که هنوز موجود هست. و این دوربین دست چپ که میبینید رولیفلکس هست، این یکی از دوربین های پدرم هستش که من افتخار دارم در کلکسیون دوربین ها اینا رو دارم و واقعا عزیزترین اجسام زندگی من هستن از نظر کلکسیون و از نظر داشتن همچین چیزای با ارزشی. پدر من 50 سال تاریخ
مصور یزد رو واقعا صاحب هستم. تمام جشن ها، مسائلی که در یزد اتفاق میفته تمام عکاسی ما عکس میگیره و این خودش یه برنامه جدایی هستش که امیدوارم حتماً کار میکنیم. فقط بفرمایید شما گفتید که همه 107,000 نگاتیو دارید؟ نه، من ببینید این عکسای پورتری که در عکاسی گرفته شده نزدیک 170,000 هست که با اون دوربین بزرگ گرفته شده. خب ولی من مجموعه فیلم‌های پدرم رو، فیلم‌های مجلسی، جاهایی که از عکاسخونه بیرون بود، متوجه شدم. نزدیک 10,000 رول فیلم بود که نزدیک 100,000 عکس هست که من تمام اینا رو آوردم آمریکا، اینا رو اسکن کردیم و الان اینا زیر پوشش اسمیتسونیان میوزیوم هست. بسیار استقبال کردم و من برنامه‌ای دارم برای اینا که بعداً حتما یه برنامه اختصاص میدی. حتما آشیل محمدی. آشیل محمدی، جنگی در گرفته حالا روی دو نقطه، یکی مسئله این شاهلوله نفت از کانادا به ایالات متحده آمریکا و جنگ بر سرش در گرفته بین پرزیدنت اوباما و جمهوری خواهان، یکی هم مسئله مهاجرین به کجا می انجامد این درگیری ها؟ ببینید، من 4 سال پیش با ترمکالوف که الان استاندار ویرجینیا هست، ما رفتیم به داگاس تگزاس. بله. و در داخل بورد میتینگشون و اینا داشتن صحبت میکردن راجع به نفت و گازی که در آمریکا در داکوتای شمالی و جنوبی هست. و در اون موقع 4 سال پیش گفتن ما میتونیم خودکفا بشیم برای گاز، که دقیقا این مسئله انجام شد. درسته. برای نفت الان همونطور که حضورتون هست، از کلگری کانادا قراره که یه لوله بیاد که بره تمام ارز کانادا رو تیبو کنه و به لویزیانا و تگزاس بره. درست. و این مسئله 2-3 تا مورد بدجور برای اوباما و کنگره تشکیل داده. هر دو. یکی این که این اگر این کارو بکنن، دقیقاً استفاده مردم آمریکا از این جریان نفت نمیبرن. یه نفتی هستش که کمپانی نفتی خریدن از کانادا و داره میره به خلیج، اونجا تصفیه میشه و پخش میشه در تمام دنیا. از نظر دیگه یک مقداری از زمین هایی که اینا باید بخرن و در مورد برای لوله ها در اونجا قرار بدن، خب اینا پول میدن به یا نشنال پارک ها، پارک های ملی، یا مردمی که این لوله ها ازش رد میشه. بیشتر هم زمینه کشاورزیه. دقیقا. و نزدیک 2500 نفر الان اگر این لایحه تصویب میشد که نشد، با اختلاف یک رای شکست خورد در سنا، اگر این میشد نزدیک 2500 کار موقتی اجرا میکرد، ایجاب میکرد و بعدن فقط 50 نفر استخدام رسمی دائم میشدن برای این مسئله. اینه که واقعا این 100% جنبه سیاسی داره. جنبه اقتصادی خیلی جالبی برای آمریکا نخواهد داشت و یه مقداری کامرس دپارتمان یا اتاق بازرگانی آمریکا از این مسئله سود میبره، ولی نسبتاً برای مردم خود آمریکا سودی نشه. در صدمه زیادی میزد به بافت محیط زیستی آمریکا. دقیقاً. و مخالفت خیلی شدید هست. آقای اوباما همینطور که میدونید موضعش تقریباً حفظ محیط زیست هست. اصلا رو پلتفرمش که یکی از مسائلی که رئیس جمهور شد همون مسئله محیط زیست بود. این مسئله دوباره برخواهد گشت، چون سنا که برگردن در ژانویه، سنای ریپابلیکن ها یا محافظه کارا، جمهوری خواه ها، این مسئله دوباره عنوان خواهد شد و دوباره تصویب خواهد شد در سنا. مسئله مهمتر وقتی اکثریت با اونا باشه. کاملا درسته. حالا مسئله چی؟ مسئله مهاجرین چی؟ که فردا قرار خود پرزیدنت اوباما به طور یک جانبه عمل بکنه و از اختیارات خودش استفاده بکنه برای قانونی کردن مهاجرین غیر قانونی. جامعه بودی، ببینید این مسئله ایمیگریشن الان 6th سالی هستش که در روی میز آقای اوباماست و نزدیک 16 سال است که روی میز رئیس جمهورهای آمریکا است. درسته. این مسئله کاملا برای همشون مشخص است. افرادی که از مرزهای جنوبی آمریکا وارد شدن و دارن با پول کم کار میکنن و الان حقوقاشون رفته ساعتی نزدیک $15، شما هیچ لیبر خارجی یا همون که ما خودمون عامیانه میگیم اسپانیش ها، شما کمتر از $14-15 در ساعت نمیتونید اینا رو استخدام بکنید. اینها دارن فعال هستن در صنعت خانه‌سازی آمریکا، در کارخونه ها، در نصب کردن موکت، نصب کردن
کاشی کار کشاورزی کار کشاورزی بله خیلی فعال. و این کسایی که واقعا نمیخوان این مسئله انجام بشه، قانونی بشه، سرمایه دارهای آمریکا هستن. حالا چرا نمیخوان این انجام بشه؟ ببینید اگر اینا رو قانونیشون بکنن، به محضی که این مسئله میشه، مسئله وزارت کار مطرح میشه، لیبر دپارتمان، که باید حقوقشون مشخص بشه و برای اینا بیمه بدن و مینیموم ویج داشته باشن و تکس بدن. خب این یک، همینطور که الان اینا فقط دارن کار میکنن یا پول نقد میگیرن یا اگرم چک میگیرن یا پول میگیرن به اسم کسایی هستش که میتونن زیرابی رد بکنن، اون موقع دیگه نیست. اون موقع اون کارفرما باید برای اینها پول بده. این یک مسئله است که نمیخوان، واقعا نمیخوان اینا محکمش بکنن. مسئله دوم این هستش که شما 11 میلیون یا به یه روایتی 15 میلیون الان خارجی که هیچ نوع مدرکی در آمریکا نداره اینجا ول هستن، ریختن در تمام ایالت‌های آمریکا. شما هیچ جوری اینا رو نمیتونید از آمریکا بیرون بکنید. یکی از داشتم با یکی از سناتورها صحبت میکردم دو سه هفته پیش، میگفت ما چند تا هواپیمای 747 اینا رو پر کنیم برگردیم، به کجا ببریم اینا رو؟ دقیقاً درست. اصلا نمیتونن، یعنی این امکان پذیر نیست که اینا رو بیرون بکنن. اینا اکثرشون ازدواج کردن اینجا، بچه دار شدن، بچه هاشون طبق قانون اساسی آمریکا آمریکایی هستن. درست. حالا یه عده‌ای میگن نه اینا چون ایلیگال اومدن این تفسیر نمیخوره، ولی آیریش‌ها اینطوری اومدن، یهودی‌ها اینطوری اومدن. و واقعا اگر خب اقتصاد آمریکا رو سرپا نگه، اینا خیلی سهم عمده‌ای داشتن. امکان نداره بسیار. بسیار. شما مزاره میخوابه در جنوب آمریکا، در کالیفرنیا. دقیقاً. ولی مشکل عمده افزایش جمعیته. افزایش یکباره جمعیت در صورتی که همه اینها تابعیت آمریکا رو بگیرن و این حق به طور قانونی به اونها داده میشه که بتونن منصوبان خودشون هم وارد آمریکا بکنن به طور قانونی. آقای اوباما این کارو کرد. چه وحشتشون از اینه. عذر میخوام، چرا ایشون یه دفعه پرید و گفت من این کارو میکنم؟ آقای اوباما همونطور که من دفعه برنامه پیش خدمتتون عرض کردم، تقریبا کارش انجام شده. یعنی الان یه حالت ضد ضربه گرفته، دو سال بیشتر به ریاست جمهوریش نمونده و 99% در تاریخ آمریکا نشون داده شده که فقط در دوره دوم ریاست جمهوری، اون رئیس جمهورهایی که انتخاب شدن، فقط یک سال و نیم یا دو سال اولش خیلی مؤثر بوده. بعد مسئله انتخابات مجلس هست که میان دوره هست که این اتفاق افتاد، انجام شد و ریپابلیکن ها هر دو مجلس را گرفتن و این جنگ سرد و جنگ گرم هر دو تا دو سه ماه دیگه ادامه خواهد داشت. یه ذره جا میافتن هر دو طرف و بعد دوباره تمام توجه ها میره به طرف انتخابات 2016. و این یه چیزش تقریبا نرمال هستش تو آمریکا و به اون صورت کاری انجام نخواهد شد. تعداد الان من اسکجول یکی از بچه ها، یکی از دوستای عکاسی که در خودش جزء گروه مسافرت رئیس جمهور داشتم نگاه میکردم، میگفت سال 2015 ما تا الان 29 تا سفر خارجی بوک کردیم. یعنی قرار بچید بیشتر تمرکزش روی مسائل خارجی و اینترنشنال خواهد بود و نزدیک انتخابات هم که شد، یعنی یک سال دقیقا قبل از این که مردم برن رای بدن برای رئیس جمهور آینده، تقریبا رئیس جمهور ساکت خواهد کاملا مضاف بر این که البته پرزیدنت اوباما اگر ریسک رو بکنه و بتونه این از اختیارات خودش استفاده بکنه و لاتین تبارها رو بیاره پشت سر حزب دموکرات در آستانه انتخابات، خب یه پیروزی بزرگه. یعنی حزب دموکرات ها از این نظر از حمایت و پشتیبانی رای دهندگان لاتین در انتخابات آینده برخوردار خواهد شد. یعنی به شکلی اینها این نقطه ضعف های فعلی خودشون رو جبران میکنن. تشکر میکنم از عباس شیرمحمدی عزیز، تا دیداری دیگر. قربان شما، شب شما و بینندگان عزیز بخیر در همه جای دنیا. ممنونم. خب عمیانانم اجازه بدید که در منزل دوم بیریم به سراغ دکتر حسام نوذری. ژن یعنی ماترک طبیعی که از نسلی به نسل دیگر میرسه، رفتارهای ما رو شکل میده، نمیدونم عادات ما رو، حتی بیماری های ما رو، نارسایی های ما رو، تا لحظات دیگر. خب عقل در کار عشق نابیناست، عاقلی کار بو علی سیناست.
اینا نجبندم اجازه بدید که وارد قلمرو علم بشیم. چون ولی سینا معتقد بود که فقط از طریق علمی که میشه به شناخت یک بیماری به نام یه مالی خولیا به نام عشق نائل شد. از دید او عشق مالی خولیاست. خب میریم به سراغ کی؟ دکتر حسام نوذری عزیز. بحثمون درباره ژن بود. بحث فوق العاده جالبی، بحث امروزین داغ. دکتر نوذری درود بر شما. درود بر شما و بینندگان شما. حال شما خوبه؟ حال شما خوبه؟ خوب هستم. خب دکتر نوذری، برمیگردیم به ژن و این مجموعه به خصال وراثتی که از نسلی به نسلی از گروهی به گروه دیگر میرسه. میخوام ببینم که الان علم در کجا ایستاده، علم ژن شناسی. یعنی ما واقعا موفق شدیم که به طور 100% دی ان ای رو شناسایی کنیم یا هنوز نه؟ ببینید بیش از 10 سال طول کشید تا ژن‌های انسان به طور کامل خونده بشه. خب ژن‌های انسان 4 حرف دارن و این 4 حرف کنار هم قرار میگیرن به شیبه های گوناگون. 3 بیلیون دلار خرج این مسئله شد. امروز ظرف 1 روز و با 1000 دلار میشه این کار رو انجام داد. از اون طرف ما دیگه واقعا ژن‌ها رو دستکاری نمی کنیم. ما ژن‌ها رو بهبود می بخشیم، کیفیت بیان اونها رو بالا می بریم. و شاید به خاطر همین باشه که بهتر از کلمه دستکاری های ژنتیکی استفاده نشه، چون ممکن این سوء تفاهم رو ایجاد بکنه که ژن‌ها رو خراب میکنه انسان. در صورتی که اصلا اینطوری نیست. انسان ژن‌ها رو بهتر میتونه، یعنی اصلاح میکنه، اصلاح ژن. همینطوره. ببینید اصلاح. امروز پزشکی پرس کنید، خب در مورد خیلی از بیماری ها خود ما فکر میکنیم که پیشرفت کردیم، اما اگر تعصب رو کنار بگذاریم خیلی از کارهایی که در علم پزشکی انجام میشه ابتدایی و عقب افتاده هستن. ببینید برای مثال دادن آنتیبیوتیک. ما فکر میکنیم که آنتیبیوتیک یک شاهکار هست، اما وقتی که آنتیبیوتیک رو شما به یک بیمار میدید، میکروب های خوب و بد رو هر دو رو از بین میبره، هر دو رو میکشه و گارانتی نمیکنه که میکروب های نسل بعد مقاوم نشده باشن. و به خاطر همین هم هست که این همه مشکلات عفونت در بیمارستان ها هست. یعنی بیمارها به خاطر یک بیماری دیگه میرن بیمارستان و خوب میشن، اما در بیمارستان یک عفونتی میگیرن که ممکنه به خاطر اون جونشون رو از دست بدن. یا برای مثال پرتو درمانی برای سرطان، شما خوب و بد رو با هم میزنید با استفاده از اشعه، با استفاده از این پرتوها. یا برای مثال عمل جراحی. ببینید عمل جراحی ممکنه باعث غرور به جای یک جراح بشه، اما وقتی که خوب دقت میکنید یک عمل عقب افتاده و ابتدایی هست. یعنی شما یک انسان رو باز میکنید و بعد اون رو با نخ و سوزن میبندید. ژن درمانی و این مطالعه دی ان ای علم پزشکی رو به کل دگرگون خواهد کرد. یعنی حتی تو اونجایی که ممکنه یه انسان به جراحی احتیاج نداشته باشه، فقط از طریق ژن درمانی بتونه مشکلات رو برطرف کنه؟ بله. ببینید درمان کردن رو میگذاره کنار و جاش تعویض کردن رو میاره. یعنی معالجه اون مفهوم خودش رو از دست میده. معالجه میشه معاوضه، یعنی ژنی رو با ژن دیگری معاوضه میکنیم. دقیقا. ببینید مثلا در خود ایران بیماری ام اس زیاد هست، بیداد میکنه. بله. و خوب نبود که بشه کاری کرد که دی ان ای که نمیتونه خودش رو درست بیان کنه خودش رو درست بیان کنه. و انسان امروز قادر هست که این کار رو انجام بده. خیلی از این موارد هنوز در دسترس مردم نیستن به خاطر سیاستمدارها. علم 3 دشمن بزرگ داره: سیاست، مذهب و عالمهای بعد. و الا خود شناخت دی ان ای و شناخت ژن ها پیشرفت زیادی کرده. در این فاصله کوتاه ما هزاران میکروب هستند که امروز به طور مصنوعی ساخته میشن و ویروس ها. این ویروس ها میتونن به انسان کمک بکنن برای حمله به عفونت. در
تاریخ میکروب شناسی در گرجستان در شوروی سابق چه اتفاقی افتاد. این فاش ها، این ویروس ها به مریض ها داده میشدند و اینها میکروب ها رو میکشتند. راجع به اون در برنامه گذشته صحبت کردیم. درسته. امروز انسان قادر هست که فاژ مصنوعی درست کنه. یعنی اینکه شما اطلاعات رو به یک ویروس ساخت خودتون میدید، نه ویروسی که در طبیعت هست. و این ویروس رو به مریض میدید و با دقت بسیار زیاد، با بالاترین نوع دقت به اون میکروب حمله میکنه بدون اینکه میکروب های خوب رو از بین ببره. بنابراین جایی در آینده برای آنتی بیوتیک نخواهد بود. آنتی بیوتیک یک شیوه عقب افتاده خواهد بود. وقتی که شما یک همچین دقتی رو داشته باشید، آیا انسان قادر هست که این ویروس ها رو درست کنه؟ بله. آیا این کار رو کرده؟ بله. همینطور در مورد بیماری های فرض کنید مثل MS، آیا انسان در آینده نزدیک این بیماری رو ریشه‌کن خواهد کرد؟ بدون تردید. آیا انسان در آینده نزدیک سرطان رو از بین میبره؟ بدون تردید. اما با بایستی نگاه خودمون رو عوض کنیم. ما بایستی وارد این فصل جدید بشیم، از اون نترسیم. با پزشکی سنتی، منظورم از پزشکی سنتی همین پزشکی امروز هست، خداحافظی کنیم و با این پزشکی جدید خوش آمد بهش بگیم و به استقبالش بریم و این مانع های اداری رو از بین ببریم، این تعصب ها رو کنار بگذاریم، ترس ایجاد کردن رو کنار بگذاریم. چون این فقط برای انسان خوشحالی میاره به اعتقاد من و بسیاری از مشکلات رو از بین میبره، به خصوص مشکلات ژنتیک رو. خب دوشون نظری، اول اشاره کردید به مجموع مطالعات و پژوهش های گسترده که صورت گرفته روی ژن ها و همینطور دی ان ای به هزینه بالای 3 میلیارد، در واقعیت این 3 میلیارد و 500 میلیون دلار. خب ما امروز شناخت بیشتری پیدا کردیم. دیگه گفتید که با $1,000 ما میتونیم این به اصطلاح مجموعه داشته های ژنتیکی خودمون رو دریافت بکنیم. میخوام ببینم به چه طریق. یه توضیح بیشتری بدید. حتما. ببینید زبان دی ان ای 4 حرف داره. گفتید. بله. با این 4 حرف شما میتونید 20 کلمه درست کنید. اسم اون کلمه ها هست اسید امینه. وقتی این کلمات رو کنار هم میگذارید با اون جمله درست میکنید. اسم اون جمله ها هست پروتئین. و بعد اون پروتئین ها رو که کنار هم میگذارید اسم اون موجود میشه انسان. این ردیف این کار هست. امروز یعنی ساختار انسان اینه. ساختار انسان این هست. به همین سادگی. بنابراین انسان چیز پیچیده ای نیست. اگر شما انسان رو بخواد از یک دید ظاهری نگاه کنید، انسان رو میتونید بگید اشرف مخلوقات و یک موجود کامل یا جلوه ای از خداوند. اما اگر از یک زاویه دیگه نگاه کنید، انسان پر است از اشتباه. اشتباه در ساختار انسان و به همین دلیل انسان جای بهبود داره بسیار زیاد. برای مثال ببینید عصب های انسان چی هستن؟ یک سیمکشی عقب افتاده هست ابتدایی و به خاطر این هم هست که این سیمکشی بعد از یک مدت کار دست آدم میده. آیا بهتر نبود این سیمکشی کنترل از راه دور باشه؟ برای مثال من خیلی نمونه های دیگه میتونم بدم در مورد اشتباهایی که در ساختار انسان هست و هیچ عیبی هم نداره، اما این نشون میده که انسان نیازمند به تحول و دگرگونی هست. منتها برای نخستین بار این امکان هست برای انسان که به این تحول و این دگرگونی شتاب ببخشه در جهت مثبت، در جهت مثبت و بهبود. خب وقتی که شما این 4 حرف رو کنار هم میگذارید و 20 کلمه درست میکنید، اگر من از شما بپرسم آیا دوست دارید که به جایی که 20 کلمه در اختیار شما باشه 100 کلمه در اختیار شما باشه، یعنی به جای 20 اسید امینه شما 90 تای دیگر من به شما بدم، نتیجه چی خواهد شد؟ شما پروتئین هایی درست میکنید که ما اصلا نداریم، امروز نداریم، اما میتونیم اونها رو بسازیم. اگر من حالا به شما بگم به جای این 20 کلمه من به شما 1 میلیون کلمه میدم،
به خاطر این پیشرفتی که انسان در چند سال گذشته کرده چندین میلیون بار بیشتر از اون پیشرفتی هست که در دهه‌های گذشته کرده. و این مهم هست و این خبر خوبی هست. من خبر خوب رو دارم برای بینندگان شما. باعث در انتظار خبرهای بسیار خوب باشن، از بین رفتن بسیاری از بیماری ها، از بین رفتن اون شیوه کهنه پزشکی. گرچه به نظر میاد که پیشرفته باشن اما واقعا نیستن و من چند نمونه به شما مثال زدم. حالا چطور میشه اینها رو دی ان ا رو شناسایی کرد؟ امروز ریاضیات و زیستشناسی دست به دست هم داره. ریاضیات و زیستشناسی ببینید در گذشته تکنولوژی راه خودش رو میرفت و زیستشناسی هم راه خودش رو میرفت. تکنولوژی در مورد وسایل مصنوعی صحبت میکرد، زیستشناسی در مورد سلولهای بنیادی. به ناگهان شناخت انسان از دی ان ای و همکاری بین دانشمندان ریاضیات و فیزیک و دانشمندان زیستشناسی یک فصل جدید رو ایجاد کرده که خوشبختانه در این فصل جدید نه دولت‌ها دخالت دارند و نه دانشگاه‌ها. و چرا این خبر خوبی هست؟ به خاطر اینکه دولت‌ها سنتاً به خاطر قانون‌های بد همیشه سنگ لای پای آدم می‌گذارند و دانشگاه‌ها قدرت انجام این کار رو ندارن. شما حتی در یک دانشگاه به زور میتونید چند تا استاد استخدام کنید و اکثرا ممکنه اهمیت بیشتری بدن به ارتقای درجه پیدا کردن یا چاپ چند تا مقاله یا چند تا سخنرانی اینجا و اونجا. اما وقتی که بخش خصوصی مسئول وارد عمل میشه و این اتفاقی هست که افتاده، شما مراکزی رو میبینید که برای مثال یه دونه از اونها در همین کالیفرنیا 500 دانشمند استخدام کرده و این 500 دانشمند بسیاری از اونها جایزه نوبل بردند و به خاطر همین پیشرفت در حال حاضر تصاعدی نیست. شما تصاعد رو بایستی ضرب در میلیون ها بکنید و به خاطر همین این خبر خبر خوبی است، خبر مهمی هست. پس ساختار انسان، عاشق ساختار انسان نشین. فکر نکنیم که انسان کامل هست، انسان یک جلوه ای از خداوند هست. نه، انسان عیب و ایراد بسیار زیاد داره و اگر عیب و ایراد زیاد داره اون عیب و ایرادها رو بایستی برطرف کرد، اصلاح شد. و اگر ما به اصلاح کرد و اگر ما به اون دی ان ای توجه بکنیم متوجه میشیم که شاید به اون صورت مشکل هم نبود. یعنی راز حیات ساده است. یک مثال من برای شما میزنم. بیلیون ها سال پیش، میلیارد ها سال پیش حیات قبل از اتمسفر روی کره زمین ظاهر میشه. یعنی اتمسفری که ما میشناسیم و غنی هست و ثروتمند هست در اکسیژن ما هنوز نداشتیم، اما حیات رو داشتیم. حیات بعدن تولید اکسیژن میکنه و این تولید اکسیژن باعث میشه که بسیاری از غیر هوازی ها از بین برند و بسیاری از هوازی ها به وجود بیاد و رشد پیدا بکنه، چون اکسیژن اکسیده میکرده خیلی از اون غیر هوازی ها رو و یواش یواش ما اتمسفر رو میبینیم، اکسیژن رو میبینیم. چه موجودی در این نقش بازی میکنه؟ سیانوبکتریوم. یک بکتری هست که ما امروز هم هنوز هم شاهد حیاتش هستیم، در برگ ها زندگی میکنه. کلوروپلاست بهش میگیم. خب تو همینجا رو داشته باشیم تو نظری تو همینجا یادتون باشه همینجا برنامه رو پی بگیرید. گفتگو با دکتر نوذری درباره ژن ها مبحث هم تازه است، هم لازمه که ما بیشتر آشنا بشیم با این ساختار ژنتیکی انسان. تشکر میکنم، خدا حافظی کنم با دکتر نوذری، با امیر درخشان عزیز. تا دیداری دیگر.